علم وقتی میاد با جهل با همن، دو نفرن. علم میگه که اگه منو پذیرفتید جهل نمیتونه به تو سیلی بزنه، اگه منو رد کردی باید سیلی جهل رو بخورید. سیلی جهل هم که نه سیلی معمولیه، مشت جهل که نه مشت معمولیه، ناک اوتت میکنه. جهل وقتی سیلی به آدم میزنه سر نمیتونه بلند بکنید. اگر جهل چیز خوبی بود خدا من خودش نمیگفت من اسمم علیمه. شما تو نامهای خداوند جاهل دیدید؟ پناه با خدا سبحانک. ولی خداوند میگه من علیمم. تو نامهای خدا احمق دیدید؟ سبحانک یا رب. میگه من حکیمم. کسی که علیمه و حکیمه دوست داره که دوستش احمق و جاهل باشه؟ اصلا دوست داره که بندگانش جاهل باشن بعد لذت ببره؟ من میخوام تعریف بابام بکنم پیش بچه هام. بابای من از دنیا رفته، من پسرش بودم، خدا رحمتشون بکنه مردگان ما و شما. حالا میخوام به فرزندانم که نوه حاجی پردلن تعریف بکنم که بابا بزرگ بودن چطوری بود، کی بود. اگر خدای نکرده بابای من یه دزد و راهزن و کلاهبردار و شرابخوار و معتاد و خلافکار بود، این زبان من باز میشه که تعریف بابا بزرگ جلو بچه‌هاش بکنم؟ چی میخوام به بچه‌هام بگم؟ ولی وقتی بابام با زیایی دوست بود، مهمان نواز بود، علما رو دوست داشت. اگر بابای شخصی عالمه، خیره، بحث بابای من نیست، بحث اینه که تو میتونید به بچه ها تعریف بکنید. بچه ها از تو میخوان بابا درباره بابا بزرگ به ما تعریف بکن. ما بابا بزرگ رو ندیدیم، وقتی ما به دنیا آمدیم بابا بزرگ از دنیا رفته بود. تو میتونی به بچه ها بگی بابا بزرگ شما شیخ الاسلام منطقه بود، بزرگ منطقه بود، انسان خدومی بود، انسان خیرخواهی بود، پروفسور بود، این هم تألیفاتشه. شیخ سلطان علما میتونه تعریف باباش بکنه. شیخ سلطان علما میتونه تعریف باباش بکنه. هم شهادت میدن. کاری نکنیم که فرزندان ما اگر که ازدواج کردن بچه هاشون ازشون سوال کردن که بابای تو چی بوده، بابا درباره بابات به ما بگو، زبانش لال بشه نتونه بگه. بلکه با افتخار صحبت بکنه. همه نعمتهای خدا شکر میطلبد. تمرین شکر کردن. من بارها گفتم باور کن مادر بچه‌شو تربیت میکنه، شوهرشو تربیت میکنه، مردشو تربیت میکنه. تربیت تشکر، ولی تشکر از کی؟ از خودش. چقدر ظلمه که انسان بچه‌شو تربیت بکنه که از خودش تشکر بکنه، از خدا تشکر نکنه. وقتی مادری یا زن خانه‌داری غذایی یا شیرینی یا کیکی درست میکنه میذاره سر سفره، اگه مردش خورد، اگه دخترش خورد، اگه پسرش خورد، اگه پدرش خورد، اگه خواهر و برادرش خوردن، همه میگن زن دست درد نکنه، عجب خوشمزه بود، خیلی ممنون. بچهش میگه مامان دست درد نکنه، خیلی خوشمزه بود، ناکو چه خوردم؟
اگه خوشمزه بود این همه نمیخوردن. مادرم شاد میشه، روح شاد میشه، بچه‌ش ازش تشکر کرده، زحمتش به هدر نرفته. حالا یک شوهری بر بگرده تو ذوق همسرش بزنه. اینطوری غذا درست میکنن؟ چه بدبو! این غذا جلو من گذاشتید، بریزش تو آشغال. این چه فاجعه ایه؟ پسرش هم از یه طرف، دخترش هم از یه طرف، دهن به اون غذا نزنن. میدونی چه فاجعه ایه؟